خوب گرامی تلویزیون ایتو چنل و شنوندگان گرامی رادیو ایران که rg.co، خوشحالم که امروز میتونیم با هم برنامه داشته باشیم در این چهارشنبه 13 اسفند ماه 2573 مطابق با 4 ماه مارس سال 2015 میلادی. در این برنامه با هم دیگه نگاهی خواهیم داشت به سخنرانی که آقای بنیامین نتانیاهو در کنگره آمریکا انجام داده و واکنش‌های عجیب و غریبی که در بعضی از این رسانه‌های برون‌مرز به این سخنرانی نشون داده شده، و همچنین نگاهی خواهیم داشت. من خیلی دوست داشتم تصاویری از هنر و معماری دوران ساسانی به شما نشون بدم که می‌خواستم این مدت این کار رو انجام بدم در رابطه با کتاب ایران در اسپانیای شجاع‌الدین شفا که برای شما یادتون باشه چند وقت پیش برنامه انجام دادم، و در رابطه با اینکه معماری ساسانی، معماری ایران پیش از اسلام، الگوی معماری هستش که در اروپا و جهان اسلام ما امروز شاهدش هستیم. من در این برنامه یادمه که بودم 2 هفته پیش بود در همین برنامه خودم قسمت‌هایی رو برای شما از این کتاب می‌خوندم در رابطه با نفوذ معماری ساسانی از طریق تازیان که به اروپا برده میشه، این معماری، اصول معماری ایران. و من اگه دقت کنید براتون قسمتی رو، چند قسمتش رو بازگویی میکنم، ولی باز توضیح میدم. این برنامه رو من دو یا سه هفته پیش انجام دادم، دوستان میتونن برن آرشیو تلویزیونی تو چنل کل اون برنامه رو نگاه کنن. من امروز فقط یه 2-3 دقیقه یادآوری میکنم و بعد یه چند تا تصویر بهتون نشون میدم از اون دوران، از هنر معماری ساسانی، آتشکده‌های پیشین، باز بناهایی که، ساختمانهایی که از اون دوره باقی مونده، و بعد یه صحبتی خواهیم داشت درباره بعد از این تصاویر و گفتمان یه نگاهی هم کنیم مسائل روز و سخنرانی آقای نتانیاهو در کنگره آمریکا و چه نگاهی رو به عنوان ایرانی من به این مسائل دارم. من برای شما از این کتاب، البته من میگم قبلا توضیح دادم، من قبل از این کتاب هم مسائلی رو خودم در برنامه مختلف هم گفته بودم در رابطه با اینکه کلا شما وقتی میاد در ایران مسجد میبینید، مسجدهایی که امروز در ایران دارید با یک گنبدی و مناره، اینا در اصل میشه گفت این سبک معماری عربی نیست، معماری رومی هم نیست، این سبک ساختمان سازی سبک ایرانیه. من یادم میاد حدود 3-4 سال پیش در تلویزیون ایران آگهی بود فکر کنم در این باره صحبت کردم که ما در جهان عرب، در دنیای عرب چیزی به نام معماری نداشتیم. اینها بزرگترین ساختمانشون به اصطلاح همون کعبه شون بود در مکه و یک اتاقکی چارگوش، تازه اونم مال خودشون نیست که حالا وارد این بحث نمیخوام بشم، روز ما حتی اون رو هم مال خودشون نبوده. بنابراین من تعجب میکنم که اینا میان و درباره معماری به نام معماری اسلامی صحبت میکنن، گویا اسلام این معماری رو به شمال آفریقا، به اروپا، به ایران، به میان رودان آورده یا آسیای میانه و جای دیگه. در که اینگونه نیست. کشورهایی که توسط شمشیر اعراب تازه مسلمان شده، چی میان شهریگریشون با آتش کشیده شد و سرنگون شد، سامانه حکومتشون، اینا پیش از اون در اون مناطق هنر داشتن، شهریگری داشتن و
سالها به اصطلاح متمدن بودن. یک اون کشور ایران، ایران شهر ساسانی هم از این در این روی در این در این در این نگاه باید بهش بگیم که جایگاه خاص خودشو داشت. ما در دوران ساسانی ساختمان بناهای مختلفی داریم که شاهد اون شاهدی هستن بر این ادعای من. نکته اینجاست که پرسشی که کمتر مطرح شده و باید مطرح بشه و خوشحالم که الان ناسیونالیسم ایرانی، میهن پرستی ایرانی صداش رو بلند کرده، میگه آیا اسلام برای ایران معماری به ارمغان آورد یا ایران معماری سبک معماری خودش رو داشت و اسلام اون رو از ما تاراج کرد؟ وقتی ما نگاه میکنیم به این مساجدی که ساخته میشن، ما گنبد رو در بناهای پیش از اسلام مشاهده میکنیم و به خصوص در بناهایی که حتی جنبه دینی دارن، و بعد ما بر روی این بر روی اندیشه خودمون به پیش میریم و نگاهی میکنیم به آثار هنری دیگه‌ای که از ایران پیش از اسلام مونده، و ما در نقش هایی که بر در و دیوار مساجد هم هست همون طرح فرش های کهن ایرانی رو میبینیم. ما وقتی که میبینیم در بقیه یک چهارگوشی یک چهارگوشی میان و یک آسمانی رو بنا میکنن، آیا نباید به آیین مهر به یاد آیین مهر بیفتیم؟ و این گونه مسائل ما رو بعد به اندیشه میانداخت زودتر که این دروغه وقتی اینا صحبت از معماری اسلامی میکنن. برای اینکه به این مسئله بیشتر بپردازیم، من برای شما اولا قسمتی از این کتاب رو آماده کردم که نشون بده فقط این نبوده. براتون اجازه بدید اون قسمت رو. بله، من از مارسه دولافوا و همسر ژان دولافوا گفته بودم که اینا نزدیک 50 سال در این کتاب اومده، در صفحه 98ش هم به این مسئله اشاره شده. میگه که این زن و شوهر عمری رو در راه ایران شناسی در دوران قاجار به ایران اومدن صرف کردن، و من قسمت هایی رو دفعه قبل برای شما خونده بودم. ایشون که از 1844 تا 1120 زنده بودند، متاسفانه یک کارهای زشتی هم کردن. مثلا ایشون برای اینکه بتونن قسمتی از آثار باستانی ایران رو به اروپا ببرن، صدمات و صدماتی هم به این آثار باستانی زدن. این کارشون رو ما نفی میکنیم و کار بدی بوده، ولی از سوی دیگه تحقیقات زیادی درباره معماری ایرانی کرده و همچنین درباره معماری اروپایی، و او بود که این مسئله رو بهش پرداخته که این ایران و سبک هنری ایران بوده که الگویی بوده برای ساختمان سازی و بناهایی که در اروپا ما امروز باقی موندهش رو شاهدیم. میگه ایشون عضو آکادمی کتیبه و ادبیات پاریس در دوران ناپلئون سوم، خودش یک مهندس حرفه‌ای بوده، و براتون میخونم میگه علاقه و توجه خاص او به منشأ سقف‌های طاقی و مهذب در معماری غرب موجب شد تا طرح کشفیات باستان شناختی در ایران را در اندیشه بپرورد. بعد میگه در 1882 او به ایران میاد در دوران قاجار. این زن و شوهر در ایران هستند، ایران رو از شمال تا جنوبش گردش میکنند، و هنگامی که اینها به اروپا برمیگردن، 5 جلد کتاب درباره هنر باستان ایران به تحریر در میاد که این در 1884 منتشر میشه، و ژان دالوفا کتاب پارس کلده شوش را نوشت که 2 اثر بزرگ درباره باستان شناسی معماری هنر ایران به شما میروند. و بعد این اوست که این مسائل رو مطرح میکنه که برای شما دفعه قبلم خوندم، برای که ببینیم اکثر نشون بدیم، ببینیم صحبتی که ما میکنیم صحبت شوینیست های ایرانی نیست، بلکه صحبتیه که بار اول اتفاقا توسط بیگانگان انجام شده. این نکته خیلی مهمه. این سخن از دل ایران آغاز نشد، به بیرون نیامد، بلکه بیگانه بود. اون هم در دورانی که ایران در انحطاط قاجار بود، زمانی که ایران خودش رو باخته بود، ایران شناختی دیگه مردمش از خودشون از هنرشون نداشتن، به آتشکده های
پیشین ساسانی میگفتن تخت سلیمان و مسجد سلیمان و نقش رستم و نمیدونم از این حرفا، اصلا نمیدونستن تخت جمشید. خب جمشید یک اسطوره بود، ولی ما کلن ریشه خودمون از دست داده بودیم، یه مش افسانه ها باقی مونده بود و بعضی آثار باستانیمون هم حتی به پیامبران ابراهیمی و بزرگان آیین های دیگه ربط میدادیم، فراموش کرده بودیم خودمونو. و درست در اون زمانی که این بیگانگان میان و میان تحقیق میکنن و صحبت هایی را آغاز میکنن که ما متاسفانه خودمون نه تنها همراه اونها نبودیم، بلکه متاسفانه اکثر به اصطلاح روشنفکران ایرانی و ایرانی نما اومدن و اتفاقا بر ضد این صحبت کردن. و برای همین این مطلب مهمی شده، باید تکرار میکنم، این سخن رو ما آغاز نکردیم، دیگران آغاز کردن. برای شما این قسمت رو دفعه پیش خونده بودم که ایشون نامه مفصلی رو به مینویسه به آکادمی کتیبا و ادبیات ظریف و نقطه نظرهای خودش رو پیرامون بناهای موسوم به لاتین و بیزانسی آستوریا بیان میکنه. آستوریا در اسپانیا مناطقی هستن در شمال اسپانیا که میدونه رکونکویستا آغاز شد و تونستند تازیان رو از اسپانیا بیرون کنن و این درباره اون مناطق این تحقیق کرده، در اونجا کلیساهای کهنه‌ای به دست و به وجود داره که این رفته بود این کلیساهای کهنه رو بازدید کرده بود، نگرش کرده بود به اونها و سبک ساختمان اونها رو مورد مطالعه قرار داده بود و با شناختی که از معماری ایران داشت، معماری ایران پیش از اسلام و یافته‌هایی که در ایران دیده بود، میاد و این نامه رو می نویسه و بیان می کنه این مسئله رو برای شما می خونه. میگه دانشمندان با ابراز حیرت و شگفتی شماری چند از ویژگی های معماری و ساختمان این کلیسا رو متذکر شدن. رفته یعنی در درباره میگه بناهای موسوم به لاتین و بیزانسی در آستوریا گفتم منطقه در شمال اسپانیا. بعد میگه براتون میخونه، میگه از جمله این مشخصات سرستون‌های تغییر شکل داده شده سبک کورنتی، تناب‌ها و قلاب دوزی شده های زینتی، سقف‌های گرد بدون کمک گرفتن از روش قوسی، جرس‌های خارجی و تقسیم بندی استادانه سقف‌های مهدب است که هرچند به صورت تاق‌های نیم دایره‌ای‌اند اما رگه‌های سنگی برجسته و محکم در آنها مشاهده می‌شود که مثل جرس‌های بیرونی در برابر سنگینی و فشار سقف مقاومت می‌کنند. و هی توضیح میده جزئیات، حالا همه رو نمی‌خوام بخونم، کاملاً وارد جزئیات میشه و صحبت از این می‌کنه اون تاق‌هایی که شکل نعل اسب دارن، این خیلی مهمه. میگه و بعد اینجا عنوان میکنه، میگه و اما این ویژگی ها، این همان مطلبی است که میخوام برام تاکید کنم، همگی از مشخصات معماری ایرانند. اینو من ایرانی نمیگم، اینو در قرن 19 هم این رفته بود ایران، اینا رو دیده بود، آغاز قرن 20 هم اینا رو نامه رو نوشته و ذکر میکنه. میگه بسیاری از آنها در بناهای خصوصی دوران هخامنشیان یافت میشوند و همه آنها را یکجا در ساختمان‌های دوران پادشاهی ساسانیان چه در ایران و چه در ایالات وابسته به بیزانس که این سبک را پذیرفته‌اند میتوان ملاحظه کرد. این نزدیکی میان کلیسای آستوریا و بناهای ایرانی که گمان می‌کنم موضوعی تازه باشد، بعد از مطالعه و تجزیه و تحلیل سبک ساختمان‌های آستوریا که وسیله شاهزادگان محلی از چنگ مهاجمان به در آورده شدن، منظورش تازیانه، و در آنها زیر برچسب مسیحی و فلان و بهمان و مسیحی یادبودهای روم امپراتوری روم و دشمنان خوفناک آن سوی دجلش به هم پیوند خوردن، نباید ایجاد شگفتی کند. بعد این آقای محقق اروپایی ادامه میده، مینویسه، خواهش کنم دقت بفرمایید، میگه تأثیر ایران ساسانی، یه بار دیگه میخونم برای چپولوفسکی های ایرانی و اصلاح طلبان اسلامی، میگه تأثیر ایران ساسانی در این کلیساهای اولیه چنان مستقیم، چنان آشکار و چنان مسلط است که من حتی پیشنهاد میکنم در این مورد به جای اصطلاح سبک لاتین و بیزانسی اصطلاح سبک لاتین و ایرانی به کار برده شود. و بعد
در قسمت دیگه در 1913 میگه در خطابه کتابی که دولافوا 10 سال برای نگارش آن کاوش رو تحقیر کرده بود، در این بعد از این نوشته در این انتشار پیدا میکنه، 300 تصویر رنگی در آن هست که این خیلی مهم بود چون در سالهای آغازین قرن 20 کتابهایی که چاپ رنگین داشته باشن گرون بودن و کمیاب بودن، ولی او با اهمیتی که به این موضوع میده در اون زمانی که من با اجازتون امیدوارم با من باشید بود چون میخوام این تصاویرم بهتون نشون بدم، با سپاس از خانم مینو مقدم که در سایت خودش همیشه بسیار تصاویر جالبی از آثار باستانی ایران در فیسبوک قرار میده، من از ایشون هم میخوام سپاسگزاری کنم، واقعا پیشنهاد میکنم سایت فیسبوکیشون رو همیشه دقت کنن، زحمت میکشن، ایرانیانی که در این دوران تاریک زحمت میکشن بعد از اونها سپاسگزاری کرد. من میخوام اینجا یا شما یادآوری کنم که درست اون زمانهایی که رضا شاه ظهور میکنه در آسمان سیاست ایران، ما در اول قرن 20 هستیم، این 1913 براتون میخونم الان چی گفته. خب ما چند سالی بعد هم رضا شاه میدونی که ایران رو چقدر تغییر داده، دوران رضا شاه دیگه، دوران رضا شاه میاد، یعنی ما 1906 انقلاب مشروطه داریم، بعد استبداد صغیر رو داریم، بعد دوران احمد سلطانی و اینا و این مسائل، و بعد رضا شاه میاد. رضا شاه که میاد ما در اون دوران آغازی شاهد هستیم که وقتی رضا شاه صحبت از پهلویست نه، صحبت از ناسیونالیسم ایرانی، صحبت از نوزایی ایرانی، نوگرایی، صحبت از این میکنه که ایران رو باید از خواب بیدار کرد، ما شاهد به وجود اومدن اون، من در مقاله خودم هم نوشتم دوستان حتما یادشون هست، در این برنامه خوندم درباره سه انقلاب و سه ضد انقلاب، ارتجا بیدار میشه و این ارتجا در چهره آقای محمد مصدق ظاهر میشه که در تمام مجلس پنجم و مجلس ششم شورای ملی از مخالفان رضا شاه، این ارتجا در چهره مهندس مهدی بازرگان ظاهر میشه که اتفاقا به همین دلیل هم این بحث رو الان آغاز کردم. ببینید 1913 دولافوا براتون میخونم الان چی میگه. یادتون میاد که مهندس مهدی بازرگان رضا شاه به فرانسه فرستاد که تحصیل کنه و این مردک گستاخ مرتجع ضد ایرانی برمیگرده و اولین کتابی که مینویسه درباره ماتحت‌شوری و ببخشید اینطوری گفتم درباره طهارت اسلامیه. میخوام به شما نشون بدم که سطح فکری مردم ایران چگونه بوده. استاد پورداوودها و کسرویها اینها فکر نکنید زیاد بودن در جامعه ما. جامعه ما پر از مهدی بازرگانها بود و تا به امروز هم جامعه ما پر از مهدی بازرگانهاست. اون آرش سیگارچی دست صدای آمریکا که من تصویرش رو در فیسبوک هم گذاشتم داره میره رأی میده به جمهوری اسلامی، امروز به اون اشاره خواهم کرد در برنامه، در قسمت دوم برنامه در رابطه با سخنرانی بنیامین نتانیاهو در کنگره آمریکا به آرش سیگارچی اشاره خواهم کرد. مسیح علی‌نژاد، عبدالکریم لاهیجی، اکبر گنجی، مسعود بنیامین، اینا همه مهدی بازرگانهای امروز ما هستن. و وقتی من میگم 1913 این شخص اومده این کاری کرده با همه اشتباهاتی که کرده، اون من یه بارم خودم گفتم اون با گرفته بود میخواست ستونای چیزو آثار باستانی ما مجسمه رو برای فرانسه بعضی هم تعقیب کرد، نه برای نابودیشون بلکه بخواد ببره تو موزه فرانسه، و من با نگاهی که میکنم میبینم این داعش داره آثار باستانی رو خراب میکنه جای دیگه، خودم میگم شاید بهتر بود این کارو میکرد، چون واقعا من نگاه که میکنم به امروز میبینم جمهوری اسلامی داره آثار باستانی ایران رو نابود میکنه، پیش خودم میگم آیا ما واقعا اصلا لیاقت اینو داریم که این آثار در کشورمون باقی بمونه. وقتی شما میری آثار باستانی دوران ساسانی رو عکسار نگاه میکنی، این عکسا رو از عکسایی رو بعد نگاه کرد که از دور نگر باشن، از دور گرفته شدن، جلو که میری حالت تهوع به دست میده، یک اثر باستانی دوران ساسانی پیدا نمیکنی که یک مش از خدا بی خبر بی وجدان تازی پرست روش اسپری نزده باشن، یادگاری ننوشته باشن، اینا باعث شرم ملت ماست. و حالا باید این بحث نمیخوام بشم، فقط خواستم یادآوری کنم وقتی من اینجا میگم 1913 درباره نیمه اول قرن 20 با شما صحبت میکنم، فقط یادتون باشه که وقتی که رضا شاه میاد و هزاری فردوسی رو میگیره، آقای میر حسین موسوی در
در قرن 20 در پایان قرن 20 میاد نخست وزیر جمهوری اسلامی که میشه، این نوشته رو حتما دیدید، من تو برنامه مختلفم نشون دادم، سالها بعد هنوز اعتراض میکنه به بزرگداشت فردوسی و این رو یک کار شیطانی و اهریمنی میدونه. خواستم بهتون بگم اینقدر بعد خودشناسی کنیم و بعد بدونیم وقتی من میگم این معماری اروپایی و اسلامی خیلی از مسائلش از ایران پیش از اسلام گرفتن، هم بهتون مشتبه نشه که ما قهرمانانه رفتیم تحقیر کردیم، نه، دیگران دلشون برای ما سوخته، خودمون هیچ کاری نکردیم، بهمون هم بر نخوره. ما فقط رفتیم اسپری کشیدیم رو دیوارهای آثار باستانیمون، رفتیم معبد آناهیتا رو روش اسپری کشیدیم نوشتیم یاد، این یادگاری من است. برید ببینید چه کثافتکاری های رو آثار باستان ایران هست. ایرانی رفتن همش یادگاری نوشتن و مهملات نوشتن و در تخریب آثار باستانیمون همیشه به تازیان حمله میکنیم. در 36 سال گذشته بلایی که بر سر آثار باستانی ایران آورده در تمام تاریخ ایران سابقه نداره. ما فکر نکنیم فقط آثار باستانی ما طاق بستان و نقش رستم و نمیدونم پارسه تخت جمشید و پاسارگاد و نمیدونم ایناست، نه، یک دنیا آثار باستانی هست که زیاد معروف نیستن و جمهوری اسلامی به سراغ اونا رفته و آثار باستانی که پیدا شدن درسته همه رو نابود کرده، همه رو داره از بین میبره و این مایه ننگ ماست که 20 میلیون ایرانی بعد میرن باز به این جمهوری اسلامی چیز میکنن، در غیره شکایت میکنن آقای فلان بهمان رو بایدیم بسته میشن. این قسمت رو براتون بخونم، عکس‌ها رو نشون بدیم و بعد نگاه به ساعتی که قسمت دوم یه ساعتی درباره مسائل روز داشته باشیم. بعد میگه در 1913 فلان و بهمان، اینو براتون خوندم، کتابی چاپ میکنه 300 تصویر چند رنگ داره که بعد میگه دولافوا در این کتاب خطایی رو که معمولا در خصوص اصل و منشأ لاتینی بیزانسی برخی بناهای آستوریا رایج از اسپانیا، قسمت شمالی اسپانیا توضیح میداد. میگه مؤلفانی چند که فریب ظاهر خوردند گمان کردند که میتوان منشأ اکثر سقف‌ها و طرح‌های ایرانی را در غرب یافت. این خطا آشکار است. روم سقف‌های طاقی را بعد از تماس‌های طولانی با پارتا اشکانیان برآورد. این نکته خیلی مهمه. بعد میگه ویتروبو در زمان خود هنوز هیچ اشاره به موضوع نمی کند و به زحمت از مساله ساختمان ها و از آجر پخته که آن نیز در تاریخ نسبتا جدید از شرق آورده شد سخن می گوید. ویتروویوس، مارکوس پولیوس ویتروویوس درباره معماری جلد یکم، این بعد میگه این چه رومی، بعد میگه پشت بام های مهدب یا قوسی چنان که هم مورد استفاده بوده است که در ساختمان گربامه ها نظام پیچیده از بام های سفالی معلق یا دستک های چوب بستی را جانشینان کرده بودند در روم. بعد نتیجه گیری میکنه در کتاب خودش، میگه جوانه های معماری های رومی و گوتیک اروپا، گوتیک سبکی در معماری اروپا، اولا توضیح دادم گوتیک رو براتون، ما وقتی از گوتیک صحبت میکنیم باید حواسمون جمع باشه. یه بار درباره دیوست گوتن و اوست گوتن صحبت میکنیم، ویزی گوتا و ببینید ویزی گوتا گوتای غربی و بعد گوتای شرقی اوست گوتن. این گوتا یک قوم جرمن بودن، قبایل جرمن بودن که دسته شرقی و غربی تقسیم میشه و در دوران انحطاط روم غربی اینها فشارهای زیادی بر امپراتوری روم غربی میارن. بعد در قسمت‌هایی از این قبایل میرن در آفریقای شمالی صاحب یک دم و دستگاه حکومتی میشن حتی و در میانه هزاره اول پس از مسیح و بعد در اسپانیا در شبه جزیره ایبریا حکومت تشکیل میدن. و بعد غیر از این مسئله که به شما گفتم، بعدها ما یه سبک معماری گوتیک داریم که این سبک معماری گوتیک مربوط به قرون وسطا میشه، در دوران آغازین قرون وسطا و بعد این سبک معماری، ببخشید گفتم در دوران قرون وسطا، معذرت میخوام، که سبک خاصیه دیگوتیک و خیلی مهمه برای تاریخ معماری و که حالا وارد این بحث نمیخوام بشم. و در اصل وقتی درباره گوتیک صحبت میکنیم باید توجه بکنیم که این دو چی میگن اسمشو دو مسئله تاریخی هستند. یکی
دیگوتیش صد به گفته آلمانیا دیگوتیش صد دیگوتیش ایرا دیگوتیش ایرا در تاریخ اوریانی یعنی دوران گوت‌ها و قبایل گوت‌ها و حکومت‌هایی که تشکیل می‌دادن و بعد سبک هنری گوتیک که در قرون وسطی ادامه پیدا می‌کنه و بعد از دل اون سبک‌های دیگه میان بیرون، به خصوص در کلیساها ما سبک گوتیک رو داریم که خیلی مهمه. من خیلی سریع اینو توضیح دادم و من اینجا براتون اینو توضیح میدم، وقتی اینجا میگه که براتون دوباره میخونم، این خیلی مهمه. وقتی درباره معماری رومی و گوتیک صحبت میکنه، این بدونید این چیز کمی نیست که وقتی میگه جوانه های معماری های رومی و گوتیک اروپا از امتزاج و همکاری دو اسپانیا زاده شده است، اسپانیای انجیل و اسپانیای قرآن. این نکته خیلی مهمه. سبک اسلامی معماری از سبک ایرانی و از سبک‌های دیگه منطقه میانرودان گرفته شد، بنابراین با شمشیر تازی معماری ساسانی به اروپا آورده میشه. ولی غیر از اون نکته که باید بدونیم اینه که چرا معماری ایرانی اینقدر تاثیرگذار بود، به خاطر اینکه قبل از اسلام هم از طریق امپراتوری‌های روم، اول امپراتوری روم بعد امپراتوری روم شرقی و غربی، این معماری ایرانی پیش از به وجود آمدن اسلام هم جوانه زده بود در اروپا. بعد یه سری اینطوری این معماری اومده بود به اروپا و یه سری دیگرش بعد از اینکه تازیان به ایران حمله میکنن و این بسائل، و بعد میرن از طریق اسپانیا، شمال آفریقا، اسپانیا و جنوب فرانسه و همچنین از طریق جنوب، از حمله‌هایی که به سیسیل و جنوب ایتالیا میکنن، این سبک معماری رو با خودشون میبرن به اروپا. یعنی معماری ایرانی از دو لحظه تاریخی باید ازش یاد بشه که وارد اروپا میشه، و برای همین این معماری ایرانی و سبک معماری ایرانی دو چندان تأثیر گذاشته در اروپا. خیلی مهمه، پیش از اسلام و بعد از اسلام، و این خواهش میکنم بهش توجه بفرمایید. بعد میگه در این موقعیت من موظف بودم آنچه را که متعلق به ایران باستان بوده است به ایران باستان بازگردانم و مالکیت های مصر قبطی، بیزانس و روم را محدود سازم. دقت بفرمایید، وقتی ما از مصر قبطی صحبت میکنیم توضیح بدم معنیش چیه. همین شما حتما میدونید که ما مصر دوران فراعنه رو داریم، ولی کمتر شاید بدونید که مصر پیش از حمله اسلام، حمله وحشیانه اسلام، کشور مسیحی شده بود. این گونه است که مصر میدونید در دورانی که کلئوپاترا و جولیوس سزار و بعد مارکوس آنتونی و مارک آنتون هست، اینا دوران حکومت به اصطلاح حاکمین یونانی تبار در مصر به پایان میرسه با کلئوپاترا، و به قول معروف پیتولومئوس سردار اسکندر پس از مرگ اسکندر در جنگ‌های دیادوخ این مصر رو به خاندان خودش ارث میده و بعد تا کلئوپاترا این ادامه پیدا میکنه. و در زمان اکتاویوس آگوستوس که مارک آنتون و کلئوپاترا از آگوستوس شکست میخورن، این تموم میشه این جریان، و از اون به بعد مصر به یک استانی امپراتوری روم تبدیل میشه. و زمانی که روم مسیحی میشه در اوایل قرن 4 میلادی، مصر هم دیگه کاملا مسیحی میشه، ولی نکته که باید توجه کنیم اینه که مصر از آغاز منطقه رشد مسیحیت شده بود. یعنی پس از مرگ خود مسیح در سال 33 میلادی، البته این میدونی که مسیح قبل از اون به دنیا آمده بود، این اشتباهی بوده در سال شماری میلادی، ولی الان وارد اون مسئله نمیخوام بشم، به طور رسمی حالا بگیم، ولی میگم غلطه. این 33 پس از میلاد، میگم این غلطه. البته وقتی مسیح کشته میشه، حواریونو بسیاری و یارانو بسیاری به مصر میگریزند و مصر یکی از پایگاه‌های مسیحیت میشه و این رشد به کمال خودش میرسه در قرن 4 میلادی، و از قرن 4 میلادی تا پایان قرن 7 میلادی
که مصر کاملا تحت تسلط اسلام و شمشیر اسلام در میاد. این در این چند قرن ما یک مصر مسیحی داریم که قبطیان یا دیکوپتن، به آلمانی میگن دیکوپتن، قبطی ها بازمانده های اون دوران هستند. بنابراین خواهش می‌کنم توجه بفرمایید در اینجا به این مسئله. بعد اینجا میگه که من موظف بودم، آقای دولافویه میگه که میگه من موظف بودم آنچه را که متعلق به ایران باستان است به ایران باستان برگردم. من نمیتونم جلو دهنمو بگیرم. در اون زمانی که بعدها میبینیم آقای مهدی بازرگان رساله درباره ماتحت‌شوری در اسلام مینویسه و آقای بنی‌صدر هنوز اقتصاد رو در اسلام میدونه، دهه‌ها بعد یه فرانسوی اومده داره میگه این جمله بعد ما رو به شرم بندازه، ما باید خجالت بکشیم از خودمون که اجازه میدیم یک آخوند بوگندو به نام اشکوری بیاد بره دانشگاه کانادا بگرد اون مهملات رو نسبت به ساسانیان بگه. ما باید خجالت بکشیم و شرم کنیم که میرحسین موسوی در بیانیه‌های خودش، در نوشته‌های خودش، در سخنرانی‌های خودش چنان توهین‌هایی به ایران پیش از اسلام می‌کنه و هنوز یک مشت عربده‌کش سبزاللهی میرحسین موسوی رو ناجی خودشون می‌دونن. ما باید خجالت بکشیم و شرم بکنیم که در صدای آمریکا افرادی رو میارن، در بی بی سی افرادی رو میارن که به ایران پیش از اسلام حمله میکنن. و باید شرم کنیم، واقعا باید بگیم شرم بر ما باد که بعد رفتیم آرامگاه رضا شاه رو تخریب کردیم که اومد این مسائل رو به ما به گوش ما بیاره، ما رو آشنا کنه با ایران خودمون، و باید خجالت بکشیم از خودمون. من واقعا هیچ چیز دیگه ای نمیتونم بگم، باید خجالت بکشیم از خودمون. و من بخش احساساتی میشم، ولی واقعا ما یک نسل ننگین هستیم و باید شرم کنیم، و واقعا باید شرم کنیم. من دوشنبه هم خیلی عصبانی بودم یادتون باشه، و فقط آدم بدی میبینه از وقتی این صحبت ها رو میکنه. تو کشور ایران گویا با مردم ایران فقط باید درباره قاطر فلان امامزاده صحبت کرد، یا درباره کرامات فلان آخوند، یا درباره ریش سفید میرحسین موسوی، یا درباره عبای محمد مصدق تا مورد توجه قرار بگیره. این بدبختی ملت. دوباره براتون میخونم چیزی که یک بیگانه میگفته و خجالت بکشیم از خودمون. میگه من موظف بودم آنچه را که متعلق به ایران باستان بوده است به ایران باستان بازگردانم و مالکیت های مصر، قبطی، بیزانس و روم را محدود سازم. وقتی اینها را از هم جدا کردم، چند پرتو زیبای آفتاب ایران یک قرن بعد از آنکه فروع خود را تا چین و ژاپن تابانده و فوراً جذب شده بودند، آسمان اسپانیا را نیز روشن کرد. در این پهنه قدرت و کیفیت‌های استواری حکمرانی دارند که شایسته و مناسب آفرینش‌هایی است که عمری دراز در پیش رو دارند. بعد در جای دیگه مؤلف کتاب یک بیگانه، نه مهدی بازرگان، نه میرحسین موسوی، نه محمد مصدق، نه کریم سنجابی، نه اشکوری، نه کدیور، نه یک بیگانه می نویسه. در همون کتاب میگه وقتی نخستین پژوهش‌های من منتشر شدند و من در آن نقشی را که ایران در رشد دادن و بالودن معماری غرب قرون وسطا بازی کرده است آشکار کردم، در نظرها عجیب جلوه کرد. بعد از آن تغییری در عقاید حاصل شد و در سالهای اخیر، یعنی زمانی که اینو داره میگه اوایل قرن 20، بسیار از مؤلفانی که از کارهای من به منزله یک دستاورد ملی بهره برداری کردند. این واقعیت را من با نوعی غرور و افتخار تلقی میکنم و خوشنودی خود را از بیان این رضایت خاطر پنهان نمیدارم. دوستان عزیز، من دفعه پیش بیشتر در این باره صحبت کردم، این کتاب میبندم براتون تا بدونم حالا چرا این تصاویر رو به شما نشون میدم. تصاویری از آتشکده های مختلف دوران ساسانی، و من اجازه بدید این تصاویر رو براتون یه لحظه من اینا رو الان کپی کنم، چون الان فکر کردم همه رو با هم دیگه نشون بدم و چون میخوام بیاد صحبتی هم در باره مسائل روز داشته باشم. من برای شما چند تصویر نشون میدم از اینا امامزاده نیستن، برای همین نمیشناسیدشون شما. اگه اینا آرامگاه چند تا تازی فاسد بودن شما میشناختید، اگه آرامگاه محمد مصدق و امثالش بود میشناختید، ولی چون درباره ایران باستانه نمیشناسید، دل بسیار سوزاندید شما مردم از کسانی که عاشق میهنشون هستند.
شما بد کردید مردم نسبت به کسانی که عاشق کشورتون هستن. شما ما مردم ایران بسیار بد کردیم، بسیار بد کردیم، بسیار بسیار بد کردیم نسبت به خودمون و تاریخمون. من دوشنبه خیلی عصبانی بودم از مسائلی که برنامه بیان کردم و هنوزم عصبانیم، هنوزم ناراحتم. یک مصدق اللهی که سالها دنبال خمینی بوده و ایران رو به آتش کشیده رو، یک شخصی که ادعا میکنه سایت تاریخی داره، تاریخ در تصویر، میاد اونجا او رو ناجی تخت جمشید اعلام میکنه. وقتی بهش میگم آقا سندت چیه، میگه خودش گفته بود، خودش گفته بود. جوابش اینه، خب خمینی هم گفت کره ما سفر کرده، پس شما بگید خمینی کره ما، اصلا بگید کره ما خمینی اختراع کرده بود دیگه. نه آقا سندت چیه، میگه آقای نصرت الله امینی تخت جمشید رو ادعا میکنی ناجی، خودش گفته، دخترش گفته. میگم ما بد میکنیم نسبت به تاریخمون، ما رفتار خوبی نسبت به کشورمون نداشتیم، ما آزار میدیم، ما چی بگم، من نمیخوام چی بگم آخه، ولی کارهایی که میکنیم درست نیست، این کارها درست نیست، باور کنید درست نیست. ما باید شرم بکنیم از نیاکانمون. آیا ما لیاقت داریم که خودمون رو ایرانی خطاب کنیم؟ من با اجازهتون چند تا اسکرین‌شیر آغاز میکنم، اسکرین‌شیر از تصاویر رو به شما نشون میدم و بعد برای شما مطالب بیشتر رو توضیح میدم. با اجازهتون ببینم اسکرین‌شیر اصلا کار میکنی یا نه. اوکی ببینم شروع شد. بله مثل این که داره شروع میشه. اوکی وقت امیدوارم هواداران سبز الله و مصدق این برنامه رو نگاه نکنند، چون من این برنامه رو برای چنین اشخاصی انجام نمیدم، با کسی هم شوخی ندارم. اوکی دوستان، این قصر اردشیر بابکانه که خوشحالم که این تصویر از دور گرفته شده، به خاطر اینکه اگه جلو برید تمام دیوارهاشو اسپری زدن و یادگاری نوشتن ایرانی ها، شرمشون باد. شما اینجا در این تصاویر اگه از این تصویر خوب اگه نگاه کنید یک چهارگوش رو میبینید، دقت میکنید این چهارگوش رو میبینید و در اینجا بازمانده ای از گنبد میبینید و در اینجا این تاق رو نگاه کنید، نمیم خوب دیده میشه یا نه. اینا خب ما ایرانی ها خودمونم اینا رو از بین بردیم و هر کار بیگانه نبوده، وارد این بحث نمیشم چون بسیار ننگینه. من تصویر دیگه یا برای شما اینجا، شما این تاق رو نمیدونم میبینید ورودیش رو. ببینید من اینو برای مسلمون پرستا، اسلام پرستا بزرگترش میکنم. ببینید اینجا رو، اینجا یه ورودیه. شما توجه به فاز بزرگتر کنم نمیدونم دیده میشه یا نه. البته از بینندگان رادیو شرمنده‌ام، بخش شنوندگان رادیو دیگه از این بزرگتر نمیتونم بکنم. شما اگه دقت کنید تصویر زیاد شاید خوب دیده نشه، اینجا ورودیه. ببینید انگار ورودی یه مسجد امروزه. این مسجد دیدید یالت چی میگن بهش فارسی، خدایا من اینا رو، آرک، شبیه مثلا شما فرانسه رفت شرانسی آرک دو تریومف داره، این کمان داره به حالت کمان. و شما اگه دقت بکنید حتی تو برلین هم اگه برید این ورودیش این حالت رو داره. دقت کنید، نگاه بکنید هم دیده میشه یا نه. با ماست سعی میکنم برم رو شما ببینید. این مال دوران ساسانیه. من تصویر دیگه یا به شما نشون میدم. امیدوارم این قصر اردشیر پاپکان بود. این در نزدیکی شهر استخره که باز هم در دوران علی ابن ابی طالب از بین رفت و این شهر رو نابود کردن. وقتی ما درباره فرزندان مسلم ابن عقیل صحبت میکنیم، درباره خانواده صحبت میکنیم که این آقای عقیل در دوران علی اومد و استخ و مردم فارس رو به چی میگن کشدار کرد و ما ایرانی ها برای بچه های نام نوش بچهش چیه گریه میکنیم. باید شرم باش، شرممون باد، ما باید خجالت بکشیم از خودمون. خانواده‌ای که در دوران علی در قسمتی از استان فارس امروز به قدرت داشته و مردم ایران رو کشتار می‌کرده، بعد ما می‌ریم روزخونی مسلم ابن عقیل و نمی‌دونم فرزندان مسلم ابن عقیل، دو طفلان مسلم صحبت می‌کنیم. ننگمون و شرممون باد. اینی که به شما نشون میدم، خوب دقت کنید دقیقاً. ببینید این نمایی که اینجا می‌بینید، امیدوارم خوب دیده بشه. من یه بار دیگه تصویر دیده میشه دیگه. بله تصویر دیده میشه. اوکی ببین عزیزان، خوب دقت بفرمایید، ببندم این سایت رو. اوکی ببینید من براتون بزرگتر میکنم، توجه بفرمایید.
اگه من نگفته بود، اگه این الان رنگ و روی داشت، چون ببینید ایرانی که امروز زندگی میکنه چون با کشور خودش دشمنه، ایرانی که امروز زندگی میکنه چون مغز باخته و روان باخته است و هیچ علاقه به نیاکان خودش نداره و بیشتر علاقه داره سید باشه و عمامه و سرش داشته باشه، نرفته این آثار باستانی ایران رو مرمت کنه. در اروپا مثلا در یونان میبینیم آثار مرمت، در همین اتریش، در کشور ما این آثار باستانی مرمت میکنن. در کشور ما ایران که مردم ایران با آثار باستانی خودشون دشمن هستند و من خیلی خوشحالم که اکثر مردم ایرانی این آثار باستانی رو نمیشناسن، چون اگه میشناختن میرفتن بیشتر اسپری میزدن روش و بم میذاشتن. خوشحالم که از روی تنبلیشون و نادانیشون این آثار باستانی رو نمیشناسن اکثرشون. به ایرانم سوگند، اگه این آثار باستانی رو بیشتر مردم میشناختن تا حالا منفجرش کرده بودن. من این تصویر رو که به شما نشون میدم، خب دقت کنید، این در شهر استخ نزدیکش، ببینید میبینید این رو، این حالت معماری اگه من نگفته بودم این مساجدتون نیست. وقتی که میرید در میدان نقش جهان این شما رو به خاطر نمیاره، ورودی مسجدها رو ببینید، دقت بفرمایید، یا این همون معماری به اصطلاح اسلامی نیست؟ ولی عجبا این که دوران پیش از اسلامه، این کشور خودمون ایرانه. پس این آقایون چپولوفسکی ها و اسلام پرستان که میان میگن ایران پیش از اسلام هنری نداشته، چی باید بگن؟ چه باید الان پاسخ بدن؟ نگاه بکنید، من شرمندم که نام آثار باستانی ایران رو با اسلام در یک جمله میارم، ولی زبان دیگری بلد نیستم که شما رو به اندیشه بندازم. نگاه بکنید، به خصوص هواداران جنبش چپولوفسکی ها، چون من به اونا چپ نمیگم، چپ واقعی، من یه چپم، من سوسیال دموکراتم، من ولی چپ ایرانه که من چپ نمیدونم. اینا آخوندا با عمامه سرخ هستن، برای همین چپولوفسکی بهشون میگم. و اینا چپ یه چیز جنبش پیشروه در اروپا، ما راست، جنب راست میانه، چپ میانه، هر دو چیز خوبی هن، لازم داره یه جامعه. ولی ایرانی که چپ نداره، اینا چپولوفسکی هن، سیدهای چپ هن، سید عبدالباقر های کارل مارکسی هن، سید غلام حسین های سرخ رنگ هن، اینا چپ نیستن، اینا چپولوفسکی هن. بنابراین چپولوفسکی ها چشمانشون رو باز کنن. این همه به ایران پیش از اسلام فوش ندید. هواداران یا حسین میر حسین، آقای آرش سیگارچی، خانم مسیح علی نژاد، آخوند کدیور، آخوند اشکوری، آخوند خلجی، یه پسرم پیدا شده صحبت کردنش نمیخوام توهین کنم، این تو سان فرانسیسکو هستن که حالا وارد این بحث نمیخوام بشم، طرف قشنگ داد میزنه در حوزه علمی قم چی کار میکرده، خلجی برای ما طلبه سابق میاد صحبت میکنه انگار من بعد بشینم پامنبر اون چیز یاد بگیرم. آقای خلجی، من از امثال تو لازمی چیز یاد بگیرم وقتی سایت توانا تبلیغتو میکنه؟ شما این چیزا رو باید ببینید، خجالت بکشید. مساجدتون کپیه معماری ایران پیش از اسلامه و برای همین هم است که میرید با داس و چکش، با شمشیر ذوالفقار، با بلدوزر اسلامی میرید اینا رو نابود میکنید. برای همین مسلمانای ایرانی میرن این آثار معماری رو روش اسپری میپاشن و فوش مینویسن روش، چون احساس حقارت میکنن. معماری صفوی شما معماری اسلامی نیست، معماری ساسانیه. دقیق فرمودی؟ بخشی صدام رفت بالا، ولی یه جا هم از صدام اعصابش خراب میشه دیگه. بازم آتشکده ای از آتشکده کرکویه، آتشکده کرکویه در سیستان. ببینید، درسته که زدیم داغونش کردیم، درسته که مثل یه مش وحشی نیومدیم به آثار باستانی برسیم. آخه مایه ننگه، مایه خجالته، مایه شرمساریه، گوسفند میچرونن کنارش. نگاه کنید، خجالت بکشید. این گوسفند رو میبینید؟ با
بزمچه ها رو اینجا دیده میشه. این شعور مردم ایرانو امروز میرسونه. اروپایی اگه هم چیزی داشتن الان اینو طلا گرفته بودنش. اروپایی اگه اینو داشتن الان مدرن‌ترین هتل و نمیدونم پارک و جاده دور و بر این ساخته بودن که آدم بیارن اونجا افتخار کنن به اینا. اروپایی ها اینو داشتن الان اومده بودن با مهمترین با مدرن‌ترین تکنیکایی که دارن اینو مرمت و بازسازی کرده بودن. ولی ایرانی مسلمون تازی پرست اونجا گوسفند چرونی و بز چرونی میکنه. خجالت بکشید. برید یا حسین میرحسینتون رو بگین. واسم صدام رفت بالا. ببخشید. بعد میگید با آیینتون احترام بذارم. این آتشکده بوده. این یه مقام ورجاوند، یک مکان ورجاوند و مقدسه برای زرتشتی. حالا ایرانی نیستید. آقا یه دین مردم بوده، این آتشکده بوده، یه مقام مکان مقدسه، حالا باستان بخوره تو سرتون. اونجا گوسفند چرونی و بز چرونی میکنی توش. بعد انتظار دارید که با آیینتون احترام بذارم. به چیه شما احترام بذارم؟ به خمینی پرستی جبهه ملی؟ به موسوی پرستی چپ ایرانی؟ به جایزه حقوق زنانتون به مسیح علی نژاد؟ به 2 میلیون لایکی که برای بی بی سی میزنید؟ به اون لایک هایی که تو فیسبوک برای اون جوجه پارازیتی میزنید؟ به اون استاد بی سوالتون مشیری؟ به چیتون افتخار میکنید؟ افتخارتون این بز و گوسفندایی که اونجا میچرونید کنار آثار باستانیتون. دیده میشه؟ امیدوارم دیده بشه. نمیدونم، این تصویر زننده دیده میشه دیگه. و این کارا رو برای این میکنید. حالا بهتون بگم، من با کسی رو درواسی ندارم، چون امروزم با آقای امیدوار صحبت کردم، خیلی خودم رو کنترل میکنم داد نزنم. چرا حمایت نمیکنید ای تو چنل بتونه حداقل تو آمریکا رو ماهواره بره؟ ها؟ برای هر جدا میگم، من فکر میکنم اول مارس میتونیم بریم رو ماهواره. کمک نکردید رو ماهواره، نرفتیم. اصلا من خوب آروم بشم، دوباره نگاه میکنم این مکان ورجاوند رو و این گوسفندهایی که اونجا میچرن. نمیدونم چرا یاد نماز جمعه افتادم، این گوسفندها رو دیدم. یه جا هم باید شرم و حیا، کاخ اردشیر و مکان آتشکده فیروزآباد با هم دیگه نگاه میکنیم. ببینید دقیقا این معماری شما، نمیدونم این اندرونی ها رو میبینید. ببینید شما به این معماری که نگاه کنید، اینجا متاسفانه شما مسلمونا زدید نابود کردید، بهش نرسیدید. گنبدهای کوچک رو میبینید. من اینایی که به شما نشون میدم دلیل داره. یه دوباره این آتشکده رو به شما نشون میدم، آتشکده اردشیر در خرابه های شهر استخر، جایی که علی ابن ابی طالب نابودش کرد. ببینید جای گنبدها رو میبینید، ایوانها و معماری. متاسفانه از بین بردینش، ولی کسی که دقت بکنه دقیقا باز ببینید اینجا گنبد میاد. خوب دیده میشه نه؟ اینجا جای گنبد بوده. نگاه کنید و بزرگیش خیلی جالبه، عظمتش. برای اینکه به شما نشون بدم دقت کنید عظمت و بزرگی اینو. ببینید اینجا رو نمیدونم دیده میشه یا نه. این مثلا یه در بزرگه، این نزدیک 40 متر حدودا ارتفاع داره فقط این قسمتش. عظمت این ساختمون ها، برای همین از روی حقارت میاد اینها رو نابود میکنید تازی پرستان. من این آتشکده ها رو به شما نشون میدم، براتون بزرگتر میکنم. ببینید دقیقا نگاه بکنید، این معماری اسلامیه، این معماری رومیه، اینا رو از ما گرفتن و اینو دیگه نمیتونن انکار کنن. آقای عبدالعلی بازرگان توجه بفرمایید، باز خب گنبد رو فروخته، نگاه کنید. ببینید آدم خجالت میکشه وقتی میبینه بابا این یه اثر مهم باستانی کشورهای دیگه، این عظمتش رو نگاه کنید. بعد اینجا بزچرونی میکنن، بابا یه جاده‌ای یه چیزی، آخه این چه وضعشه؟ بعد میرید برای قبر چند تا تازی بی سواد میرید طلا و نمیدونم فلان و بهمان. آدم کم میاره.
چی میگه؟ زبان ناتوانه، زبان ناتوانه. من یه قسمتی رو یک تکستی آماده کرده بودم، نمیدونم تکست رو بتونم نشون بدم یا نه. ببینید من اینجا برای شما تکست رو، آتشکده آذرگشسپ رو میخوام بهتون نشون بدم. آتشکده‌ای که هنگامی که شاهان ساسانی، فقط این بذارید من این عکسش رو، نه از روی نمیتونم نشون بدم، صبر کنید من این رو یه جای الان رو کامپیوترم هم که میبینید دارم میرم جلو، نه این نمیشه الان چیکار کنم بتونم به شما نشون بدم اینو، یک لحظه بزرگترش کنم زوم رو شاید بتونم یک لحظه اوکی من این رو برای شما عزیزان کپیم، نه الان بعدا این رو الان براتون درست میکنم، حالا بذارید شیر اسکرین رو پایان بدم و بعد با خیال راحت این رو کپی میکنم هنگامی که صحبت میکنم، یه لحظه. این اسکرین شیر رو من پایان میدم با اجازتون. اوکی عزیزان من این عکس رو الان با خیال راحت کپی میکنم براتون، بدونی که چیز کامپیوترم دیشون الان بعد یه ذرم حواسم جمع باشه تلویزیون. اوکی من چند تصویر دیگه برای شما آماده میکنم از همین آتشکده آذرگشسپ و آثار باستانی دیگه و بعد با هم دیگه نگاه میکنیم و یک لحظه دوستان که من داره کال میده. اوکی دوستان در باره ساسانی که صحبت میکردم، این آثار باستانی که کوتاه به شما نشون دادم، میخوام الان آتشکده آذرگشسپ و بازمانده هاش رو به شما نشون بدم. بعد یادآوری کنم که زمانی اینو برای پانترکیا دارم میگم که ادعا میکنن آذربایجان نمیدونم باید جدا بشه از ایران و ترکی بود و اینا، این آتشکده آذرگشسپ که یکی از مهمترین آتشکده های ایرانه و ما فراموشش کردیم، آتشکده‌ای که زمانی که ایرانیان پادشاهان ایرانی به جنگ رومیان می‌رفتند، همیشه ارتش ایران پیش از جنگ بازدیدی می‌کرد از این آتشکده. آتشکده آذرگشسپ جایی هم که قرار داره، الان تصاویرشو دارم براتون کپی می‌کنم و اینها، این آتشکده نکته جالبی که هست زیباییه که الان هم وقتی تصویرش رو به شما نشون میدم، ببخشید یه لحظه طول داره میکشه، زمانی که من تصویرش رو به شما نشون میدم شما متوجه میشید که چه حالت آرامشی در شما به وجود میاره وقتی اون رو میبینید، یعنی آرامشی که در این تصاویر وجود داره شگفت انگیزه و باید ما رو به فکر بندازه که آیا ما به عنوان یک ایرانی وظیفه‌مون نیست که دفاع بکنیم از آن چی که داریم؟ آیا وظیفه ما به عنوان یک ایرانی این نیست که وقتی که میان در رادیو تلویزیون های جمهوری اسلامی اون برادران دالتون هستن که 4 برادرن تمام ایران رو به اسمش چیه به گروگان خودشون گرفتن، آیا سکوت ما ننگاور ننگین نیست؟ من بازم تکرار میکنم، من بارها شده رفتم در این سایت ها وقتی درباره اسلام میبینم بحثی در میگیره، میبینم هواداران آقای مصدق چپیای ما صحبت از این میکنن فرهنگ ایران رو نباید بهش حمله کرد، گویا فرهنگ ایران در این خلاصه شده که ما انکار بکنیم آنچه که خودمون داشتیم. من واقعا مسئله‌ای که برای من پیش اومده اینه، ما چرا در کشور خودمون نباید با این آثار تاریخی خودمون آشنا باشیم؟ چه اتفاقی برای ما افتاده که هر سال هزاران ایرانی به سوریه میرن برای زینبیه، نمیدونم صدها هزار ایرانی میرن برای دیدن یک سری قبرها و آرامگاهایی که ما حتی نمیدونیم اونجا طرف توش دفن شده یا نه؟ شما وقتی به مشهد میری و مشاهده میکنی اون چیزهایی که در اونجا برای یه مش بیگانه ساخته شده، از خودت سوال میکنی مشکل این مردم چیه؟ اینا چه مشکلی دارن؟ در آذربایجان در دوران ساسانی که این آتشکده آذرگشسپ جایگاه والایی داشته، زمان
قدرت ما بوده. آتشکده‌ای که ما امروز حتی فراموش کردیم، ما فراموش کردیم که این ربطی به ادیان ابراهیمی نداشته. ما زمانی که فراموش میکنیم که بابا این تخت سلیمان نیست، این نمیدونم اسامی ابراهیمی که گذاشتیم غلطه، رستم رو از شاهنامه یادمون بود رفتیم اونجا گفتیم نقش رستم، نمیدونم اسامی که گذاشتیم، و اینا به من نشون میده که ما هنوز که هنوزه در نیافتیم که تا چه حد از قافله تمدن عقبیم. من در اینجا این تصاویر الان براتون آماده کردم، میخوام به شما نشون بدم و باید این سوال رو مطرح کنم تا کی ما میخوایم سکوت کنیم درباره اون چی که متعلق به ماست. امیدوارم الان شیر اسکرین رو بتونم خوب انجام بدم برای شما عزیزان، چون نگاهم به ساعت یه رو هم میخوایم درباره مسائل روز صحبت کنیم. این دوران ساسانی، آتشکده ها، من الان کپی پیست کردم چون من اوکی الان من استارت میکنم برای شما عزیزان. ببینید آقای امیدوار، صدای شما رو من میشنوم، دارید تلفن میکنید، ببخشید دوستان. این نمایی از بازمانده اون آتشکده است و بعد با همدیگه میریم جلو. ببینید چه صحنه ای. این در زمان هراکلیون امپراتور روم حمله کرد، قسمت زیادی از اون رو نابود کرد و بقیهش در دوران اسلام از بین رفت. این بازمانده این آتشکده است و جای زیباییه. ببینید طبیعت، خاک، آب، آتش و هوا، چهار عنصر رو در اینجا در کنار همدیگه میبینید. چون در این آتشکده خب آتش هم بوده توش دیگه، نه شما آب رو دارید، بعد این خاک، بعد در آسمانی چون در ارتفاع بالاییه شما در اصل راهی هم به آسمان دارید. شما تصویر رو امیدوارم خوب دیده بشه، شما خواهش میکنم خوب توجه کنید به زیبایی این تصویر. ببینید چهار عنصر خاک، آب، آسمان، خاک، آب، آتش، هوا، همه با هم بودن. نگاه کنید، آب، خاک، آتش که در خود آتشکده بوده و آسمان چون در ارتفاع بالای هوا، آسمان، هوا. و این چقدر زیبا بوده، یعنی اینا که این رو می ساختن حیف که از بین رفته. و من میگم اگه این در اروپا بود الان مرمت شده بود. یک کاری کرده بودن که بیننده بتونه آشنایی بهتری با گذشته این پیدا بکنه. واقعا باعث تأسفه. این باز هم نمایی از بالا گرفته شده و شما به بزرگی اون بیشتر پی میبرید. ببینید شما نگاه کنید، این تصویر پیشین رو به شما دوباره نشون میدم. ببینید این از نزدیکه و بعد تصویر بعدی رو که به شما نشون میدم، ببینید عزیزان من، ببینید چه عظمتی داره، چه بزرگی داره. ببینید تصویر قبلی رو، این قسمتی کوچکی است، و بعد تصویر بعدی ما از بالا که نگاه میکنیم به بزرگی اون پی میبریم. و در اینجا ارتش ایران، پادشاهان ساسانی میمدن نیایش میکردن، به خصوص در هنگامی که به جنگ رومیان میرفتن. شما اگه نگاه کنید ارتفاع بالایی داره، ارتفاع بالایی داره، دوربرش دیوار رو میبینیم و بناهایی که از بین رفتن بسیاری، آتش و آب، خاک و آسمان، هوا. و اینها خب آدم رو به فکر میندازه چه داریم و آنچه که خودمون در خانه خودمون داریم، در چادر و خیمه بیگانگان جستجو میکنیم. من اینا رو اون ایرانی میگم، ما ایرانی هستیم، باید آغاز کنیم ایرانی بودن رو دوباره بهش ارج بذاریم. این گونه نباید باشه که ما بیایم. من صحنه‌ای از فیروزآباد رو به شما نشون میدم و این بسیار زیباست. بذارید فیروزآباد رو به شما نشون بدم، اینم شاید برای اونهایی که ایران رو دوست دارن جالب باشه. اینجا این گور یا فیروزآباده، گور یا فیروزآباد که یا گور یا فیروزآباد که در دوران ساسانی بوده و بعد اینجا آب گرفته شده و شما اینجا نمایی از اون رو در دیوار میبینید. احتمالاً اگه اینها قابل دسترس مسلمانان و تازی پرستان بودن حتما از بین رفته بود. من قسمت های مختلفی رو اینا رو به شما نشون دادم با اجازتون، گفتم یادی هم از این واقعا فیروزآباد، یکی از کلن
کلن در میانه ایران، در قسمت جنوبی ایران، نه فقط اونجا بلکه در شمال ایران، در آذربایجان، ما با دیوار سرخی که در شمال ایران هست عزیزان، ما همه از دیوار چین صحبت میکنیم و فراموش میکنیم که خود ایران هم از دوران پیش از اسلام طولانی دومین، از لحاظ طولانی بودن دومین دیوار جهان، دیوار سرخه که در شمال ایرانه و در نواحی شمال ایران دیوار دفاعی بوده که جلوی حمله وحشیان رو به مناطق شمال ایران میگرفته. ما در قسمت شمال غربیمون دربند رو داریم که الان متاسفانه از خاک ایران جدا شده، ولی اون بناهای نظامی دربند بسیار عظیم، بسیار باشکوه، ولی کدوم ایرانی سری به اونجا میزنه؟ بلند میشن میرن لای خاک و کثافت و فلان، میرن عراق و سوریه، یک بار نمیریم دربند و اون چیزهایی که اونجا باقی مونده رو نگاه بکنیم، چیزهایی که متعلق به ایرانه. ایران با اون همه ثروتی که داره چرا نمیره سرمایه گذاری کنه که آثار باستانی ایران که برون از خاک ایران هستند اونها مرمت بشن، مراکز توریستی بشن، هم برای خودمون افتخار بیاریم و هم برای امروزمون و هم یادی از نیاکانمون کرده باشیم. من اینا رو که به شما عزیزان نشون میدم و نشون دادم نه برای اینه که شما ناراحت بشید در و نمیدونم چی بگم، یا هر چی هم از تاریخمون میگیم بر میخوره. من یک پلی رو به شما نشون میدم الان، این پلیس در دزفول که از زمان شاپور یکم ساسانیه. امیدوارم با برنامه من باشید، چون از این مسائل که صحبت میشه خیلی ها بهشون بر میخوره، ناراحت میشن، یا صحبت از تاریخ ایران توهین به مقدساته. این پلیس که در زمان شاپور ساسانی در دزفول، امید هنوز بکنم الان بکنم از بین برده باشنش. ببینید دوستان، این رو هم به شما نشون میدم، با سپاس از مینو مقدم خیلی زحمت کشیده. شما خواهش میکنم به این پل توجه بفرمایید. این پل رو با هم دیگه نگاه میکنیم، پلی از دوران ساسانی. خب خانم آقایون، شما این پل اگه دقت بکنید، یاد پل 33 پل نمیافتید؟ یاد 33 پل اصفهان در دوران صفوی نمیافتید؟ چطور وقتی از معماری صفوی صحبت میشه نمیگن که این برگرفته از دوران ساسانی بوده؟ چرا نمیگن؟ میخوان به ما بگن که این پلی که اینجا مشاهده میکنید اسلامیه؟ مگه در صحرای حجاز رودی وجود داشته که پل بسازن روش؟ بس این دیگه نمیتونه آقای کدیور، آقای میرحسین موسوی، آقای آرش سیگارچی، مسعود بهنود، آقای عبدالعلی بازرگان، پسر مرتجع مهدی بازرگان، از پدر مرتجع پسر مرتجع تر، این پلو دیگه نمیتونید بهش بگید اسلامی، چون در صحرای حجاز رودی نبوده که پل بسازن. این پل دوران ساسانیه، پل اردشی. شما وقتی نگاه میکنید با دقیقاً یاد سیاسه پل میفتید، دقیقاً یاد سیاسه پل میفتید. و من ندیدم کسی بیاد بگه معماری ساسانی از ببخشید معماری صفوی باز گرفته از دوران ساسانیه، بلکه اونو میگن اسلامیه. و بعد در بی بی سی میان مستند میذارن چند وقت پیش معماری صفوی رو میگن معماری اسلامی، در اروپا برنامه میسازن میگن معماری صفوی معماری اسلامیه. پس این چی بود من الان نشون دادم؟ اون گنبدا، اون تاقهایی که به شما نشون دادم در آتشکده‌های قدیمی ایران، پس اینا چی بود؟ پس اینا هم اسلامی بودن؟ یعنی میخواید بگی ساسانی ها اسلامی بودند؟ این هم تصویر دیگه ای از اون پل، من این رو هم نشون بدم. من الان نگام به ساعت نمیدونم، برسیم درباره مسائل روزم صحبت کنیم، ولی نمیدونم وقتی آدم درباره تاریخ ایران صحبت میکنه دلش نمیاد درباره چرندیات امروز و بدبختی های امروز ایران، خودم دلش هم گرفته میشه دیگه. ببینید این پل رو براتون بزرگ میکنم. ببینید عزیزان، شما نگاه بکنید به این طرز معماری، این اسلامیه؟ همینو تو مساجد پیدا میکنید، شما همینا رو مسجد که میرید صبح تا شب، طرفداران محمد مصدق شما که صبح تا شب مسجدید، سبزاللهی ها شما که صبح تا شب مسجدید. شما حتی نگاه بکنید به تصویری که از این پل در روی آب افتاده، شما نگاه بکنید به این پل، پل دوران ساسانی. من اگه نگفته بودم این مال ساسانیه فکر میکردید دوران صفویه.
آدم دردش رو به کی بگه؟ و در پایان دیگه از این فکر کنم دیگه اینا همه دیگه حداقل اینو میشناسید، چون ولی خب نشون میدم براتون که چی میگن اسمشو، دیگه نگید ما نگفتیم. اینم حالا تصویرشو براتون الان دوباره شیر میکنم. اینم طارق کسرا بهش میگید، ایوان مدائه. دیگه اینو که دیگه میدونستید شما اسلام پرستان، ببخشید این اسمشو ببینید، میبینید این تا میبینید این گنبدو، شما این سهم این قسمت رو مشاهده بفرمایید، این ور رو نگاه کنید، این دقیقا اون چیزی داخل مساجدتون دارید. نگاه کنید اینجا رو، نگاه بکنید اینجا رو، براتون بزرگتر میکنم. اگه من گفته بودم این بازمانده یه مسجده، الان باور کردید؟ این قسمت رو نگاه بکنید ببینید اینجا رو. اگه من این تصویر رو این گونه به شما نشون میدادم، میگفتم یه دیواری از یک مسجده، باور میکردید؟ اگه میگفتم این بازمانده گنبد یه مسجده، باور میکردید؟ نه، این مال ساسانیه، مال دوران ساسانیه. برای همینه من وقتی که اون کتاب رو میخونم، و نکته جالب اینه که بعد شماها رفتید ضد انقلاب 57 کردید و این دایرة‌المعارف ایران رو که شجاع‌الدین شفا و یارانش به دستور و خواهش شاهنشاه یامه داشتن درست میکردن، داشتن تنظیم میکردن و قرار بود هر سال کتابی بیاد بیرون درباره تاثیر فرهنگ و هنر ایران در یک کشوری در جهان، همه رو از بین بردید، آتیش زدید و تنها قسمتی که باقی مونده ایران در اسپانیاست، که اینم شجاع‌الدین شفا خارج از ایران سالها بعد انتشار داد. ننگتون باد، شرمتون باد، شرم باد بر جمهوری اسلامی و جبهه ملی و چپ ایران، که یکی از بزرگترین پروژه های ایران شناسی در تاریخ ایران را از بین بردن و اون پروژه بود که شجاع‌الدین شفا رهبریشو داشت و در سالهای پایانی شاهنشاه یامه این پروژه داشت آغاز شده بود و جلد اولش هم درباره ایران و اسپانیا بود و قرار بود هر سال کتابی در بیاد، پژوهشی منتشر بشه درباره کشور خاصی، منطقه خاصی از جهان و تاثیر هنر و فرهنگ ایران در اون، که شما جبهه ملی و چپی ها از بین بردینش. خب این بحث الان پایان میدم، میدونم خسته شدید، حتما الان میخواید برید بی بی سی و صدای آمریکا گوش کنید. در اصل میگم من یه ذره عصبانی ام از دستتون، چون که من فکر میکنم الان کمک ها شده و حداقل این ای تو چنل الان تو آمریکا رو ماهواره خواهد بود و خیلی از دستتون ناراحتم. یه 10 دقیقه وقت داریم، همون بهتر که شاید الان ما بیشتر اوقات شد تو میگم الان خوشحالم که بیشتر برنامه درباره هنر و فرهنگ و معماری ساسانی صحبتی داشتم با شما تا بیام درباره اراجیف و امثال آرش سیگارچی در صدای آمریکا و مسائلی که مطرح میکنه صحبت کرده باشم. بذارید این 10 دقیقه آخر برنامه هم یک پاسخی بدم به جریان هایی که شاهدش بودیم در چند روز گذشته. ما حتما شما عزیزان شاهد سخنرانی نتانیاهو در کنگره آمریکا بودیم. نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به دعوت کنگره آمریکا میره اونجا سخنرانی میکنه و حجت الاسلام و المسلمین حسین بارک اوباما و 50 تن از یاران اصحاب کهفش، یاران قارش، بایکوت میکنن سخنرانی بنیامین نتانیاهو رو. من نه اسرائیلی هم، نه دینی به اسرائیل دارم، نه وارد جریان فلسطین و اسرائیل میخوام بشم، ولی یه چیزی رو میخوام به شما ایرانیا بگم. از بنیامین نتانیاهو میهن پرستی برای کشورش اسرائیل رو یاد بگیرید. ای کاش ما امروز یه رهبر اپوزیسیون داشتیم که همونطور که بنیامین نتانیاهو برای کشورش میره در کنگره آمریکا سخنرانی میکنه و فقط هم به منافع اسرائیل فکر میکنه. خیلی به ایران توهین کرده. من درباره جمهوری اسلامیش هم صحبت نمیکنم، درباره تاریخ ایران هم حرفای خوبی نزد به نظر من، ولی من اینجا باید بگم من به عنوان ایرانی از این ناراحت شدم که بنیامین نتانیاهو نیامد درباره این صحبت کنه که ایران پیش از اسلام چه خدماتی رو به یهودیان کرده. من از این بابت ناراحت شدم، ولی مسئله‌ای که برای من مهمترین بود که با
بنیامین نتانیاهو مگه نخست وزیر ایران بوده که بره از تاریخ ایران صحبت کنه؟ مگه بنیامین نتانیاهو ایرانی بوده که حالا بعد از انتظار داشته باشیم بره از ایران دفاع کنه؟ بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیله و مردم ایران حالا چه خواستن چه نخواستن، چه گول خوردن چه گول نخوردن، 36 سال از پس چند تا آخوند عمامه به سر بر نمیاد و این آخونده ها یک تهدیدی شدن برای جهان. به همین سادگی هم دارم صحبت میکنم. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل، ایرانی نیست. وظیفش دفاع از مردم ایران هم نیست. وظیفش دفاع از حقوق بشر در ایران نیست. اون وظیفه اپوزیسیون ایرانی که این کارو نمیکنه. اون وظیفه رهبران حکومتن که این کارو نمیکنن. این وظیفه احزاب و سازمان‌های سیاسی ایرانن که این کارو نمیکنن. شیرین عبادی جایزه صلح نوبل گرفت برای مسائل حقوق بشری. اصلا انگار نه انگار این زنی که الان کجاست؟ وقتی که کسی که جایزه صلح نوبل رو گرفته آیت الله العظمى شیرین عبادی صحبتی از حقوق بشر در ایران نمیکنه، ما نمیتونیم از نخست وزیر اسرائیل انتظار داشته باشیم بره تو کنگره آمریکا این کارو انجام بده. امیدوارم صحبتام خیلی واضح و روشن بوده باشه. من به کسی خورده شیشه قرض ندادم که امروز بیام عذرخواهی کنم. من خیلی رک میگم، ما پنجره، ما شیشه اختناق رو میشکنیم، ما شیشه دیو خرافات رو میشکنیم، او شیشه عمرشو، شیشه عمرشو. و به کسی هم قرض و دینی ندارم، برای همین دهانم بازه و صحبت میکنم، به هیچ کس هم وابسته نیستم، برای همین دارم اینطوری به شما میگم. و من دیدم یک ارازل اوباشی مانند آرش سیگارچی، و من تصویر این شخص رو به شما الان نشون میدم تا ببینید دلیل عصبانیت من چی. قیافه رو شما نگاه کنید، خیلی قیافه است این داره، خیلی رک میگم، حالا با قیافش کاری نداریم. اومده درست بعد از سخنرانی آقای بنیامین نتانیاهو، آرش سیگارچی که من الان تصویرش رو به شما نشون میدم، الان من اسکرین شیر میکنم تا بدونید درباره چه آدمی، انگار کپی جوونی علیرضا نوری‌زاده است، خندتون بگیر، کپی عکسی که گذاشته کپی جوونی علیرضا نوری‌زاده است. شاید واقعا میگم، یعنی این شباهت یه حالتیه که اصلا مشمعز کننده است، خیلی رک بگم مشمعز کننده است. بیاد الان تصویرش رو برای شما عزیزان اسکرین شیر میکنم تا ببینید درباره چی دارم من صحبت میکنم. امیدوارم دیده بشه الان. بله، تصویر نحس ایشون اومد. ببینید آخه این قیافه است این داره. من نمیدونم، این تصویر این پسرک رو میبینم یاد علیرضا نوری‌زاده میفتم. کپی علیرضا نوری‌زاده است در قبل. این پیرن مثلا اینجا گذاشته، خیلی مدرن شده. $5 بدی تو هر فروشگاه این پیرنه رو بهت میدن. بعد رنگ بنفش هم گذاشته، ببین مثلا قداره به روحانی رای میده، بعد فکر میکنه مثلا خیلی دیگه سیاسی شده، اومده کراوات بنفش و پیرن بنفش هم پوشیده مثلا داره، بعد پشت سرش هم چیز جمهوری اسلامی، آقای آرش سیگارچی روشنفکر اصلاح طلب اسلامی که همیشه هم میگه پهلوی ها مستبد بودن، این هم همیشه دهنش افتاده، داره به جمهوری اسلامی رای میده. میتونم این تصویر نحس دیده بشه. کپی نوری‌زاده است. واسه من این تصویر رو میبینم اصلا یاد نوری‌زاده میفتم. دارم تصویر خوب دیده شده باشه. اوکی. خب حالا چی میخوام بگم؟ دیدم این حاج آقا اومده بعد از سخنرانی بنیامین نتانیاهو یو عرق ناسیونالیستی بهش دست داده. خیلی بامزه است وقتی این اصلاح طلبای اسلامی عرق ناسیونالیستی بهشون دست میده و شروع کرده تو اون نمیدونم تو فیسبوک خودش، کارمند دولت آمریکا اومده به خودش اجازه داده یه چیزایی گفته که نمیدونم مرگ برنه، نه مرگ نگفته، گفته فلان فلان نخست وزیر اسرائیل، نمیدونم تو فلان گفتی و فلان گفتی و فلان گفتی و ما فلانیم و ما بهمانیم و کم مونده بود دیگه شعارهای احمدی نژاد رو بگی. و من یک نکته رو نوشتم و اینو میخوام براتون بخونم. نکته که نوشتم اینه: پاسخی به آرش سیگارچی و صدای آمریکا در رابطه با سخنرانی بنیامین نتانیاهو. پاسخ من این بود، نوشتم امروز شاهد این حقیقت بودیم که چگونه 36 سال اسلامگرایی تا چه حد ایران را بی آبرو و تنها کرده است.
اسلامگرایان چه اصولگرا و چه اصلاح طلب ایران را به پرتگاه نابودی کشاندند. افرادی مانند سیگارچی در صدر آمریکا چه فرقی با احمدی نژاد دارند؟ سخنان امروز، اینو من دیروز نوشته بودم، بس در رابطه با سخنرانی بنیامین نتانیاهو بود. سخنان امروز نتانیاهو در کنگره آمریکا نتیجه 36 سال کثافتکاری 57 اندیشه 57 است. 57 زمانی در دوران محمد رضا شاه پهلوی آریامهر ایران آبرو داشت. کدام کشور در زمان پادشاهی جرأت داشت برای ایران خط و نشان بکشد؟ آقای سیگارچی و دیگر هواداران اسلام سیاسی در رسانه‌ها مدت هاست که ایران را با جمهوری اسلامی یکسان می‌نامند. من دیدم اینا تو برنامه‌هاشون همیشه نمیگن، همیشه ایران را با جمهوری اسلامی یکی میگن در صحبت‌ها، حرف‌ها و نوشته‌هاشون. خب بعد اون موقع بنیامین نتانیاهو هم میاد همین کار رو میکنه تو سخنرانیش. معلومه که من آزرده خاطر شدم وقتی نتانیاهو همش میگفت ایران ایران، هر وقت حمله میکرد بعد میگفت جمهوری اسلامی ایران، منم خیلی ناراحت شدم. ولی واقعیتش اینه، وقتی مسیح علی نژاد این کار رو میکنه، وقتی دهقان پور این کار رو میکنه، مسعود بهنود این کار رو میکنه، وقتی که اصلاح طلبای اسلامی که تو انگلیس و آمریکا برنامه دارن این کار رو میکنن، ما اون موقع از بنیامین نتانیاهو چه انتظاری میتونیم داشته باشیم؟ وقتی پیر مردهای فسیل شده یه 57 تو این لس آنجلس، این جبهه ملی های مصدقی هنوز درک نکردن که ایران با جمهوری اسلامی یکی نیست، هنوز بلد نیستن درست حرف بزنن، خب بنیامین نتانیاهو از چه انتظاری داریم؟ اونم تو سخنرانیش در کنگره آمریکا همه جا ایران را با جمهوری اسلامی یکی میکنه. بعد اینو گفتم آقای سیگارچی و دیگر هواداران اسلام سیاسی در رسانه ها مدت هاست که ایران را با جمهوری اسلامی یکسان مینامند. نتیجه این روش زشت است که امروز نیز دیگران همین را تکرار کنند. ایران را این طرز فکر به پرتگاه نابودی رسانده است. زمانی که هم روحانی، هم احمدی نژاد و هم موسوی به همراه صدای آمریکا و بی بی سی به تاریخ ایران، به بزرگان تاریخ ایران حمله می کنند، آن زمان چه انتظاری از دیگران می توانیم داشته باشیم؟ امیدوارم این صحبت‌های من شما را به فکر انداخته باشه و روش فکر کنید، چون وقت برنامه من به پایان رسیده. در پایان یه دقیقه اینو بگم، من تو برنامه روز دوشنبه تحلیلی براتون خواهم کرد، اگه یادم نره بخواه کنید، چون انقدر مطالب میاد جلو از موقع یادم میره، درباره این که بزرگترین خیانتی که جمهوری اسلامی به قدرت نظامی ایران میکنه تو واقعا همین مسئله اتمه. درباره این کمتر کسی اینطوری باتون صحبت کرده، ولی امروز چون دلم میخواست درباره ساسانی ها بگم، من هر وقت خیلی ناراحتم از یه مسئله مثل روز دوشنبه، همیشه پناه میبرم به ایران پیش از اسلام، من انرژی میده. برای همین امروز خیلی خوشحال شدم تونستم در این تلویزیون رادیو درباره ایران ساسانی صحبت کنم. 10 دقیقه پایانی برنامه هم درباره مسائل روز بود. دوشنبه براتون اگه یادم بمونه واقعا کنم، چون خیلی مسئله پیش میاد، درباره مسئله و درباره مسئله اتمی جمهوری اسلامی صحبت میکنم که به ضرر ایرانه، و امیدوارم که از برنامه امروز من راضی بوده باشید. امیدوارم که تصاویری که به شما نشوندم، صحبتایی که کردم، شما رو به فکر انداخته باشه، و تا روز دوشنبه به شما بدرود میگم. پاینده ایم. Thank you.